وقتی که وارد ایران شدم اون هرچی که در مدرسه خونده بودم اون چیزی نبوده، اون زبان نبوده که در اونجا صحبت میکردن. ما خلاصه وارد ایران شدیم و اولین کاری که هدف ما بوده هست که تهران چگونه برسیم. گفتند که شما از اینجا سوار ماشین میشی و بروی مشهد و از مشهد به تهران. این مسیر بوده است. تقریبا اینجا سن شما باید مثلا حدود سن 20 سال باشه. 1964 آخره 1964 18 سال 19 سال تقریبا. بله من اون موقع 18 سال بودم. 18 سال بودم و البته از 18 هم یک کمی کمتر بودم و بعد اینها به زور اونو گذرنامه را گرفتن. گذرنامه باید 18 سال بود. امروزه که شما بچه نامولود را هم به گذرنامه میدیم ولی اون موقع نبوده است. ماشین در راه در یک رستوران ایستاد. حالا من گرسنه بودم. همه مسافران وارد رستوران شدن، روی میزها نشستن و گارسون آمد از همه سفارش گرفت. پیش من هم آمد. من گفتم کانا میخواهم. مجھے کانا چاهیه. یارو زود رفت و برگشت و یک بطری از کانادا که مشروب بوده از اون زمان یه مشروب بود به نام کانادا. اون بطری را آورد و اونجا گذاشت. مشروب البته این نوشیدنی. بله نوشیدنی بود. ولی و اون بعد از یک مدتی در پاکستان هم همون معرفی شد. کانادا درای. بله کانادا درای. بعد من گفتم که من این نمیخوام، من گرسنه هستم. اون دستم گرفت برد به آشپزخانه. گفت چی این میخوای؟ گفتم بله. بعد اونجا خلاصه نهار خوردیم و وقتی که به مشهد رسیدیم تقریبا شب شده بود. البته من یک ارادت خاصی به امام رضا داشتم و راجبش شنیده و خونده بودم. حالا دلم میخواست که چگونه صبح میشه و من برم اونجا برای سلام. شب خیلی سرد بوده است، اینقدر که اون آبی که در حیاط بود اونجا همه یخ شده بود. ولی من رفتم در دستشویی و با آب سرد حمام کردم و برگشتم در اتاق. بخاری بود، خوابیدم. صبح زود رفتیم اونجا برای سلام و خیلی خوشحال شدم که یک کار بزرگی انجام دادم. بعد از اونجا مسافرت به تهران شدیم و اونجا هم تقریبا یک ماه من منتظر اون آقا موندم. اون آقا نه، اون 2-3 نفر که همراه من بودن اون هم گفتم بابا ما چیکار کنیم؟ گفتم من چه میدانم. اونا شاید برگشتن به پاکستان برگشتم ولی من برنگشتم. من از اونجا به عراق رفتم. درست. وقتی که عراق رفتم اونجا یک سفر جدیدی تازه زندگی من آغاز شد، چون باید یک کاری انجام میدادم. پولی که گیرم می آمد بدون این کار یا پول نمیشه زندگی کرد. ولی خب 2-3 نفر همراه ما بودند و من مشرف به زیارت حضرت موسی بن رضا کاظمین قبلا اونجا بودیم. بعد از اونجا به کربلا و نجف و کوفه هم رفتم. این زیارات انجام دادیم. بعد به سوریه رفتم، به سیده زینب اونجا هم سلام کردیم. بعد از سوریه
به لبنان درست. و از لبنان به مصر. در مصر اون زمان من شهر اسکندریه را هم دیدم. در اسکندریه یک قصر بسیار بزرگی، اونجا هم مردم می رفتن. اون قصر از شاهنشاه مصر فاروق بوده است که برادر زن شاه بوده است. بله، فوزیه. اونو هم من نگاه کردم. بعد از اون به قاهره رفتم. در قاهره من نگفتیم پول از کجا گیر آوردین تو این پول؟ اون 2-3 نفر همراه ما بودن. اونا یه چیزی جدیدی به ما داد که گفتن از اینجا چیزایی میخرم میفروشیم اونجا. بله. به اونا مردم، اینا وقتی که در یک مسافرخانه یا هتل می نشستین، اونا میگفتن بله این چیزا ببرید اونجا بفروشید. درست. اینجوری این کار میکردیم. در مصر من اهرام مصر را هم دیدم اون زمان. بعد از مصر به همسایه مصر لیبیا بوده است. لیبیا و بعد تونس من رفتم، ولی هیچ جایی من نتونستم یه استخدامی برای خودم پیدا کنم. درست. وقتی که ما وارد مصر شدیم، مردم وقتی این قیافه ما نگاه میکردن میگفتن هل انت هندی؟ شما هندی هستید؟ گفتن نه ما پاکستانی هستیم. پاکستان کجاست؟ مردم نمیدانستن. هنوز جا نیفتاده بود. بله. بعد دیدیم که ماه سپتامبر 1965 درسته آغاز شد و این آغازی جنگی بین هند و پاکستان بوده است. اولین جنگ. و اون زمان در مصر یک روزنامه بود، روزنامه النهار، که مدیرش حسنین هیکل بوده است. این شروع کرد به خبر دادن، تیتر بزرگی که امروز پاکستان به هند زده است و امروز هند این کارا کرده است. اون روز بود که مردم فهمیدن که پاکستان هم یک کشوری است، وگرنه همش هند را میشناختن. و بعد از اون که جنگ جاری بوده است، 1-2 نفر از من پرسیدن شما هندی هستی؟ گفتم نه من پاکستان. خب ایوب خان، چون اون زمان رئیس جمهور ایوب خان بوده است، گفت ها شما از کشور ایوب خان هستی. یعنی مردم اصلا نمیشناختن که یک کشوری مسلمان به دنیا آمده، به نام اسلام به دنیا وجود آورده است. مردم فقط با هند آشنا بودن و این هم سیاست قوی، نتیجه سیاست قوی هند بوده است. چون بعد از استقلال پاکستان و هند، اولین نخست وزیرشون که پندت جواهرلال نهرو بوده است، این میره به این کشورهای خاورمیانه و اون گفته بود که پاکستان یک منطقه کوچکی هست، از ما جدا شده است، انشالله به زودی این برمیگرده، مشکل نیست. یکی سیاستشون یه چیزی دیگر خیلی بهتر بود، اون این بوده است که در کشورهای مسلمانان اون سفرایی که از هند میفرستن مسلمان میفرستن. اونا هنوز نبودن. درسته. تا مردم بفهمن که هند همه مسلمان هستن. یا این هست که رفتارشون با مسلمانان چگونه هست. این کارو میکردن. من اول بار وقتی که وارد ایران شدم، در ویترین های کتاب فروشی وقتی نگاه میکردم، کتاب های راجب زندگانی جواهرلال نهرو و از شعرای اونها بوده، از پاکستان چیزی نبوده هست. البته وقتی 2 سال بعد وقتی دوباره من وارد ایران شدم،
بعد دیدم که در کتاب فروشی ها کلیات اقبال فارسی موجود بود و اون تدوین احمد سروش بوده. این اولین کاری که احمد سروش اونجا انجام داد کلیات اقبال لاهوری بوده است. بعد من از این مسافرت بزرگی برگشتم، دوباره برگشتم به عراق. درست. نه قبل از عراق وارد اردن شدم. ماه دسامبر بوده است. دسامبر اتفاقا 25 دسامبر بوده است، عید میلاد مسیح بوده و من فرصتی یافتم که در بیت الله هم بروم که عید اونجا ببینم، عید مسیحیان را. هم به شهر الخلیل هم رفتم، ولی اون زمان جنگ بین عرب ها و اسرائیل رخ نداده بود و من هنوزم یادم هست در اون تاکسی که من نشسته بودم، من و دوستانم، که ما از وادی ریحا به الخلیل داشتیم میرفتیم و این سربازان یهود بالای کوه داشتن اونجا میگشتن و ما از اون پایین رد میشدیم. ما خیلی آسان بود که یک تفنگی با تفنگ مرا بزنن، ولی اون موقع مسلمانان غیر محفوظ بودن. ولی خب ما موقع داشتیم، خدا را شکر، من الخلیل رفتیم، اونجا اون 3 تا از پیغمبران اونجا هستن. درسته. بعد مزار سیده مریم، بیبی مریم، اون هم من دیدم. یه موقع خوبی بود برای من. و مزار حضرت موسی علیه السلام، بله، این تنها در دشت بوده است یه جا، اون هم دیدم. بعد از اونجا برگشتیم عراق. در کاظمین بودیم که چند تا دوستان گفتن که بریم زیارت کربلا و نجف. گفتن چگونه؟ گفت که یک قافله از ایران آمده و اونا دارن میرن، ما هم همراهشون میریم. ما هم سوار ماشین شدیم، بلیط گرفتیم، رفتیم اونجا. وقتی از کربلا به نجف رفتیم، اون دوستان، حالا من نمیدونم اون که آشنایی در مسافرت آشنا شدیم، گفتم ما میخوایم که بریم پیش آقا تا اونها برای ما دعا کنن. شما میریم؟ من میرم. منم رفتم. اونا رفتن یک خونه بزرگی و قدیم، بله، و که چند تا اتاق دارد. ما اون را حویلی در اونجا داخل شدیم، گفتن آقا اینجا تشریف دارن. رفتیم اونجا، ایشون برای ما دعا کردن و خیلی خوشحال برگشتیم. من نمیدانستم که ایشون کی هستن، ولی بعد معلوم شد که ایشون خمینی بودن. بله، اینها را از اینجا بیرون کرده بودن، از ایران بیرون کرده بودن. اون موقع فرانس نرفته بودن. بله. اونجا بودن. این سال آخر سال 965 بوده است. درست. من این واقعه را به آقای محمد حسین تسبیحی ذکر کردم. گفت چرا نمیگی به دوستان بگو، به ایرانیان، شما صحابی امام خمینی هستی؟ گفتن نه بابا، اینجور من عقیده دارم که صحابی رسول میشه. گفت نه، شما صحابی امام خمینی هستی. گفت الحمدلله، این هم یک افتخار برای بنده است. ولی من نمیدانستم که ایشون امام هستن که و این همون شخصیتی هست که یک روز این رهبر انقلاب خواهد شد. ولی یه فرصتی این هم داشتم من که زیارت ایشون کردم. و برگشتم به تهران
این همه دور که زدیم تهران برگشتم. در تهران یک آقای پاکستانی من باش معرفی شدم و گفت که آقا شما اینجا آمدی چه کار کنی؟ گفتم من داشتم آلمان میرفتم و آمدم و بعد رفتم این کشورها و برگشتم. حتی اون زمان در لیبیا یک مغازه بزرگی بود. این گفت که من میتونم شما را استخدام کنم اینجا، ولی شرط این است که پدرو مادرتون اینجا باشن، چون ما پول بسیار کم میدیمشون. گفتم من کار نمیکنم. وقتی برگشتم این آقای نامش حالا فکر نمیکنم که چون اون موقع سنش زیاد بوده هست، این نامش خادم حسین بوده هست. آقای خادم حسین در سال 1966 به نظر من شروع شده بود، به یک آقای به من معرفی میکند در تهران که اسمش محمد بشیر جاوید هست. گفت به این شخص آشنا بشی، این در یک اداره کار میکند و انشالله شما را راهنمایی میکند. گفتم خوب، باش آشنا شدیم و اون آقا که در سال 66 با من آشنا شد هنوز هم دوست من هست. بله. و اون از من 4 سال در سن بزرگ هست. بله. ایشون هم پاکستانی بود؟ پاکستانی بود و این در یک شرکت یهودی کار میکرد. بعد وقتی با من آشنا شد و گفت چه کار میکنی؟ گفتم من کاری نمیکنم، من بیکار هستم، باید برگردم به پاکستان یا کار کنم. هدف من آلمان بوده است ولی اونجا نرفتم. گفت باش بیا هر دوتا یه جوری هستیم، بیا در اتاق من زندگی کن. ما در یک اتاق جمع شدیم. بعد شبها می نشستیم که چیکار کنی. آخر تصمیم گرفتیم که ما یک شرکتی درست کنیم و شروع کنیم به مکاتبات تجاری و کار خودم آغاز کنیم. این آقا میدانست، تایپ میدانست، ولی نمیتوانست یک کار فروشنده را انجام بدهد. خلاصه اون همون کاری که در اون شرکت میکرد اون کار را این هم آغاز کرد. ما یک شرکتی به نام ترید ویز درست کردیم. یک صندوق پستی هم اجاره کردیم در پستخانه و شروع کردیم مکاتبات تجاری به همه کشورها. و یک شرکت بزرگی به نام دانگ ایل ستیل میل، این در کره جنوبی بوده است. این یک شرکتی پیدا شد که گفت که ما میخوایم شما را به عنوان نماینده ما در ایران تعیین کنیم، نصب کنیم و کار را آغاز کنیم. این شرکت کارش سیم خاردار بوده. سیم خاردار که به درد آرتش میخورد. درسته. البته این یک سیم خاردار عادی هست، یک سیم خارداری دیگری هست که اون روی سیم فنری اون خارها را درست میکنن و اون را سیم خاردار حلقه‌ای درست. اون به ما نمایندگی داد و یک مناقصه بزرگی دیدیم در روزنامه آمد از نیروی هوایی شاهنشاهی ایران و ما هم خودمون را اونجا ثبت کردیم. این شرکت به ما با اون شرکت یک پیمانی داشتیم که هرچه اون مبلغ مناقصه خواهد شد ما 5% به ما کمیسیون اون برای ما هست. درسته.
ما وقتی دیدیم که در این مناقشه چند تا کمپانی شرکت اونجا شرکت کردن و این یک مسابقه بسیار سختی هست، ما اون 5% که برای ما بوده است اونم از دستم دادیم و قیمت را کم کردیم. عجب. و خدا را شکر اولین اون سفارشی که از نیروی هوایی بوده اون به نام ما شد، ما اون را بردیم دیگر. یه مبلغ بسیار بزرگی بوده است از دلار. درست. وقتی به شرکت گفتیم که بابا اینا ما میخوایم ورقه اعتماد را باز کنیم در بانک صادرات، نمیدونم کدوم بود اون موقع، اون شرکت ما دیدیم در چند روزها اون ورقهای شرکت عوض شد، پاکت هوایی عوض شد، همه چیزا. این یک منفعت بزرگی برایشان بوده است. بعد وقتی که اونا کالا را فرستادن، خود صاحب شرکت تلفن زد که من میخوام بیام تهران و اونجا به نیروی هوایی هم بازدید کنم و هم شما را ببینم. این آقا وقتی آمد ما رفتیم فرودگاه استقبال کنم، اون دیدین 2 تا پسر کوچولوی اینجا جوان نشستن، اونم تقریبا 6 قدم یه بلند دراز کد بوده. خیلی خوشحالم شد و بعد گفت که اون پول شما که شما این داده بودی من بیشتر از اونم به شما میدم. عجب. منفعت خوبی کرد. منفعت خوب کرد. بعد غیر اون گفت که شما نه فقط برای ایران، برای کشورهای عراق و بحرین و کویت اینا هم شما کار کنید. بعد من به این کشورها میرفتم، اون آقا که دوستمون از خونه بیرون نمیره، اون فقط اون تایپ میکرد. بعد خدا را شکر که کار ما راه رفت. بله. من هم در تهران یک مؤسسه بود به نام مؤسسه کار و آموزش. درست. صاحبش مهندس گروی بوده است، حالا نمیدونم که اون مسلمان نبوده است شاید. و اونجا من تایپ را یاد گرفتم، میخواستم زبان آلمانی را بخوانم. البته تایپی که یاد گرفتم یک خانم نامش که استاد من بود، هنوزم یادم هست، نامش غزاله بوده است و اون به من یاد داد. من اون زبان آلمانی را ویل کردم، اونو یاد نگرفتم، چون در همون موقع من در یک مؤسسه ماشین های محاسباتی اونجا هم ثبت نام کرده بودم. درست. و اونجا برنامه نویسی یاد گرفتم و اون از شرکت IBM بوده است. استادم آقای کیومرث بابایی، این استاد من بوده و 2 تا همکلاسی ما که هنوزم یادم هست، یک آقای ستایش، ایشون یک افسر بزرگ ارتش بود و یک آقای یداللهی، این در بانک صادرات کارمند بوده است، دوست ما بودن. و من برنامه نویسی را آغاز کرد به ازای زبان آلمانی این را اختیار کردم و الحمدلله پیروز شدم و هنوز اون گواهی نامه موجود است دارمون. این در سال 1970 بود و این همون موقع هست که من میخواستم از ایران به خونه برگردم.
اینجا فارسیتون تقویت شده بود دیگه به طور فارسی تقویت شده و یک رجحان دیگر هم داشتم که من مجله ها را میخوندم و روزنامه ها را میخوندم. در یک مجله الان نامش که فراموش کرد، البته اون مجله کاریکاتور یک زمانی بوده اونجا، اونو که میدانم که با کارتون و این چیزا درست میکرد، اون امیر عباس هویدا و اینها که وزیر نخست وزیر بودن. توفیق بله توفیق. و یک مجله دیگر بود، در این مجله آغاز کردن به اقساط ناول بینوایان از ویکتور هوگو. من ترجمه شروع کردم. یعنی اون موقع یه گرایشی داشتم این کار را و نمیدونم یه 2-3 تا قسط از اون هم من این کار رو انجام دادم و بعد برگشتم به پاکستان. وقتی به پاکستان برگشتم، از اینجا دوره درسی من اصلش اینجا آغاز میشه. 1970. و این 1971 به نظرم بوده هست تقریبا. وقتی که اینجا رسیدم، رفتم به همون مدرسه‌ای که اونجا ویل کرده بودم، چون این نزدیک خانه ما بود. اون دانشکده یک کمی دور بوده است. از اونا پرسیدم که استادم آقای عارف عبدالمتین بوده است، ایشون کجا هستن؟ گفتن ایشون که الان یک پروفسور شدن. در این مدت که من از اینجا بیرون بودم از پاکستان، ایشون فوق لیسانس الهیات را گرفته. درسته. یک شاعر خوبی بوده، نقاد خوب بوده است و از دبیرستان به دانشکده استاد شده بود. رفتم پیشش و گفت چیکار میکنی؟ گفتم من این کارا کردم و برگشتم. گفت بیا پیش من و من به عنوان یک دانش آموز غیر رسمی، ما میگیم کژوال استودنت، درسته، با اون دانشکده دیگر ملحق شدم و دوباره از همونجا که من درس و تدریس را قطع کرده بودم اونجا شروع کردم. دوباره مضمون فارسی هم اونجا انتخاب کردم و اتفاقا الان اون شهادت نامه پیش من هست. از همه بیشتر نمره در فارسی گرفتم. پس یک فاصله بزرگی از شهادت دیپلم و بعد از دیپلم این اولین مدرک دانشکده لیسانس میشه. اون یک فاصله بزرگی ایجاد شده بود.